خرم سلطان، همسر رسمی سلطان سلیمان قانونی، دهمین سلطان امپراتوری عثمانی و 89مین خلیفه اسلام بود. خرم مادر سلطان سلیم دوم و شاهزادگان محمد، مهریماه سلطان، عبدالله، بایزید و جهانگیر بود و به عنوان خاصگی سلطان شناخته میشد. درباره زندگی خرم از ورود به کاخ توپکاپی اطلاعات دقیقی در دسترس نیست. بر اساس روایات او بین سالهای 1502 تا 1506 در روهاتین که امروز در اوکراین قرار دارد به دنیا آمده است. گفته می شود که در حدود سال 1520 زمانی که حدوداً 15 سال داشت توسط مهاجمان تاتار از روتنیا ربوده شد و پس از تحت حمایت قرار گرفتن در دربار خانه کریمه به کاخ توپکاپی فرستاده شد. منابع قرن 16 نام اصلی او را ثبت نکردند. با این حال در منابع قرن 19 اوکراین نام او آناستازیا ذکر شده. به طور عمومی به نام خرم خاصگی سلطان یا خرم بالساخ سلطان شناخته می شود. نام خرم از ریشه فارسی به معنای شاد و خوشحال است. بر اساس برخی از تاریخ نگاران ادعا می شود که پدر او برخلاف آنچه گفته می شود کشیش ارتدوکس نبوده، بلکه یک کشاورز فقیر از اتباع پادشاهی لهستان بوده است. مادر او نیز دختری از یک خانواده کشاورز لهستانی بوده است. خرم در دوران حکومت سلطان سلیم اول در جریان یورش‌های کریمه‌ای‌ها به اوکراین به اسارت گرفته شد. زمانی که او بین 14 الی 17 سال داشت، توسط مادر شاهزاده سلیمان یا ابراهیم پاشا به شاهزاده سلیمان که در آن زمان ولیعهد بود معرفی شد. زمانی که خرم سلطان به دربار آورده شد، سلیمان از ماهدوران صاحب فرزندی به نام مصطفی بود. قدرتمندترین زن دربار، مادر سلیمان، عایشه حفصه سلطان و پس از او ماهدوران سلطان بود. در سال 1521 با تولد شاهزاده محمد از رابطه خرم با سلیمان، او به عنوان سومین زن قدرتمند در حرم شناخته شد. رقابت میان او و ماهدوران یک روز به مشاجره و درگیری کشیده شد. خرم این وضعیت را با استفاده از تدابیر و دسیسه‌های خود به نفع خود تغییر داد. به گفته بسیاری از نویسندگان پس از این واقعه ماهدوران جایگاه خود را از دست داد و سال 1533 به همراه پسرش مصطفی که به عنوان ولیعهد منصوب شده بود به مانیسا فرستاده شد. به این ترتیب خرم جایگاه او را به دست آورد. خرم بعدها دختری به نام مهریماه و پسرانی به نامهای عبدالله، سلیم، بایزید و جهانگیر را به دنیا آورد. از میان این فرزندان عبدالله در کودکی درگذشت. با ازدواج رسمی خرم و سلطان سلیمان، خرم به عنوان همسر رسمی سلطان شناخته شد. این ازدواج برای نخستین بار رخ داد و به خرم مقام خاصگی سلطان را بخشید که عنوانی بالاتر از عنوان خاصگی که به کنیزان داده می شود بود. پس از تولد شاهزاده جهانگیر، سلطان سلیمان و خرم یک مراسم ازدواج با شکوه برگزار کردند و نکاح شرعی میان آنها جاری شد. هرچند تاریخ دقیق این ازدواج مشخص نیست، اما گمان می رود در جون 1534 یا زودتر برگزار شده باشد. این ازدواج که برخلاف سنت‌های عثمانی بود، به عنوان یک حرکت انقلابی و بسیار مهم در تاریخ عثمانی محسوب می شود. خرم سلطان با این ازدواج نخستین کنیزی شد که به طور رسمی با یک سلطان عثمانی ازدواج کرد. واقعاً علاقه عمیق سلطان سلیمان به او اجازه داد تا به سرعت نفوذ و تسلط زیادی بر سلطان پیدا کند. محبت سلطان به او از طریق نامه‌هایی که در دوران غیبت سلطان در استانبول به او می‌فرستاد قابل مشاهده است. این نامه‌ها در زمان لشکرکشی‌های سلطان به شرق و غرب نوشته می‌شد. خرم که در دربار قدرت کامل را به دست آورده بود، پس از آن هدف اصلی زندگی خود را این قرار داد که یکی از پسرانش پس از همسرش سلطان شود. در آن زمان بزرگترین تهدید برای پسران او وجود شاهزاده مصطفی بود که به عنوان یکی از نامزدهای جدی برای سلطنت دیده میشد. در واقع پس از مرگ والد فحصه در سال 1534 کار برای او به میزان قابل توجهی آسان‌تر شد.
ابراهیم پاشا وزیر اعظم یکی از افرادی بود که شاهزاده مصطفی را به عنوان ولیعهد و جانشین احتمالی سلطان سلیمان قانونی پیشنهاد می‌کرد. بازگشت ابراهیم پاشا از لشکرکشی عراقین و دعوت او به دربار و سپس خفه شدن او در خوابگاهش در شب 14 مارس 1536 به عنوان یک گام مهم برای از بین بردن یکی از موانع اصلی خرم سلطان تلقی می شود. گفته می شود خرم سلطان در کاهش محبوبیت ابراهیم پاشا و خفه کردن او نقش داشته است. با این حال، اقدامات ابراهیم پاشا در مدیریت دولت، اشتباهات او و ادعای برتری در دولت به طور طبیعی به سقوط او انجامید. خرم برای نزدیکتر شدن به امور دولتی، حرم را از کاخ قدیمی اسکیسرای به کاخ توپکاپی منتقل کرد. این حرکت به عنوان یکی از اقدامات انقلابی او در نظر گرفته می شود. در کاخ توپکاپی، بخش کوچک حرم که با نام سرای دختران شناخته می شد، به خانواده سلطنتی اختصاص داشت. بین سالهای 1527 تا 1528 گسترش یافت و برای سکونت خرم و خانواده‌اش مناسب سازی شد. در این دوران خرم گاه به کاخ قدیمی باز می‌گشت، اما پس از لشکرکشی سلطان سلیمان به ایران در سال 1534 او در کاخ جدید اقامت گزید. تاریخ دقیق انتقال حرم از کاخ قدیمی به کاخ جدید مشخص نیست، اما پس از آتش سوزی شب 25 ژانویه 1541 در کاخ قدیمی، بخشی از ساکنان حرم به کاخ توپکاپی منتقل شدند و نظم جدیدی در حرم آغاز شد. خرم در انتصاب شاهزادگان به قلعه‌های مختلف نیز نقش داشت. در سال 1541 شاهزاده مصطفی که در مانیسا مهمترین قلعه و پایگاه ولیعهدی حکمرانی می‌کرد به آماسیا منتقل شد. در سال بعد شاهزاده محمد به عنوان خان قلعه مانیسا منصوب شد. این تغییرات با واکنش‌های منفی مردم و سربازان روبرو شد. در نتیجه سلطان سلیمان اعلام کرد که این جابجایی به دلایل امنیتی انجام شده و شاهزاده مصطفی همچنان ولیعهد است. خرم برخلاف سنت به همراه شاهزادگان خود به قلعه نرفت و در استانبول ماند. با این حال او در دوره‌های مختلف به دیدار شاهزادگان خود می‌رفت. تنها دختر خرم سلطان مهریماه در سال 1539 با رستم پاشا بیگلر بیگی دیاربکر و وزیر سوم ازدواج کرد. رستم پاشا که عنوان داماد را دریافت کرده بود، در سال 1544 به مقام وزیر اعظم منصوب شد. بسیاری از منابع بر این باورند که عزل وزیر اعظم حدید سلیمان پاشا و انتصاب رستم پاشا نتیجه دخالت مهریماه و خرم بوده است. اما پس از مرگ شاهزاده محمد که او قصد داشت وی را به عنوان ولیعهد معرفی کند، در مانیسا در سال 1543 خرم سلطان تلاش کرد تا یکی از پسران بازمانده‌اش بایزید یا سلیم، به ویژه بایزید که بهتر تربیت شده بود، به عنوان ولیعهد انتخاب شود. او در ترتیب دادن لشکرکشی به ایران در سال 1548 نیز نقش داشت تا پسرانش که یکی در مانیسا و دیگری در کارامان به عنوان حکمران فعالیت می‌کردند، بتوانند خود را اثبات کرده و حمایت سربازان و مردم را به دست آورند. به این ترتیب سلیم به عنوان حاکم در ادیرنه و بایزید به عنوان فرمانده به پدرش در حلب پیوست. در حالی که بزرگترین شاهزاده یعنی مصطفی در آماسیا در وضعیتی تقریباً بدون اعتبار و حمایت رها شده بود. خرم که نگران جانشینی شاهزاده مصطفی پس از سلطان سلیمان بود، با کمک دخترش مهریماه و دامادش رستم پاشا نقشه‌ای برای بی‌اعتبار کردن او طراحی کرد. رستم پاشا با دستور خرم مهری با نام شاهزاده مصطفی ساخت و با استفاده از آن نامه‌ای به شاه ایران طهماسب اول فرستاد. پاسخ شاه ایران نیز به سلطان سلیمان ارائه شد. او و دیگر دسیسه‌ها باعث شد که سلطان سلیمان باور کند شاهزاده مصطفی قصد شورش دارد و تاج و تخت او را تهدید می‌کند. روز مرگ، شاهزاده مصطفی به امید دیدار با پدرش وارد چادر سلطان شد. او که از تهمت‌ها آگاه بود، لباس سفید بر تن کرده بود تا بیگناهی خود را نشان دهد. در این ملاقات شاهزاده مصطفی خفه شد. این رویداد شاهزاده جهانگیر را که شاهد آن بود به شدت تحت تأثیر قرار داد. جهانگیر بیمار شد و در حلب درگذشت.
این واقعه باعث نارضایتی در میان سربازان شد و رستم پاشا از مقام صدر اعظمی برکنار و به جای او دومین وزیر کارا احمد پاشا منصوب گردید. پس از این اتفاق تنها شاهزادگان باقی مانده از خرمسلطان بایزید و سلیم به عنوان جانشینان احتمالی تاج و تخت باقی ماندند. 2 سال بعد به تأثیر خرم، کارا احمد پاشا نیز اعدام شد و رستم پاشا بار دیگر به عنوان وزیر اعظم منصوب گردید. خرم با فعالیت‌هایش در امور دولتی به عنوان اولین زن در تاریخ عثمانی شناخته می شود که به طور مستقیم در حکومت نقش داشته است. او با خواهر شاه طهماسب ارتباط برقرار کرد و پس از ساخت مسجد سلیمانیه، هنگامی که از سوی شاه هدایایی دریافت کرد، نامه‌ای در پاسخ و تشکر ارسال نمود. او مهر شخصی خود را داشت، جلسات دیوان را از پشت پنجره مشبک مشاهده می کرد و پیشنهادهای خود را به سلطان ارائه می داد. این اقدامات دوره‌ای را آغاز کرد که به عنوان سلطنت زنان معروف شد. خرمسلطان در 15 آوریل 1558 در سن حدوداً 58 سالگی در استانبول درگذشت و در مقبره‌ای در کنار مسجد سلیمانیه به خاک سپرده شد. بعدها سلطان سلیمان برای او یک آرامگاه بزرگ ساخت. بزرگترین اثر خیریه‌ای که خاصگی خرمسلطان ساخته، مجتمع هسکیه در استانبول است که شامل مسجد، مدرسه، مکتب، آشپزخانه عمومی و بیمارستان می شود. خرم همچنین در استانبول خانقاهی به نام کاریه را بعدها به مدرسه تبدیل کرده است. او همچنین سازنده حمام دوقلو در نزدیکی ایاصوفیه است و علاوه بر این بناهای خیریه‌ای در قدس، مکه و مدینه دارد. او برای تمامی آثار خیریه خود به ویژه مجمع هسکیه موقوفات پردرآمدی اختصاص داده است. علاوه بر این سلطان سلیمان پس از مرگ او 3000 سکه طلا به مردم حجاز اهدا کرد.